آتورپاتکان، الا ای سرزمین آذر رخشان، سر پاینده ایران که آتش را نگهبان بوده ای در پهنه دوران. تو از نوری، تو از دوری، ز پشت پیر تاریخی، تو مهد پاک زرتشتی، همان یزدان شناس بخردی پرور که نیکی را فروغ بیزوال ایزدی داند. آتورپاتکان، هنوز از لابلای و تار و پود رفته های دور میبینم ز شهر شیز و آن آتشگه آذرگشسپت نور میتابد و بر دیوارهایش نقشهای بلعجب زفلاکیان و خاکیان برجاست. تو آن نجد سرافرازی، به دامانت سهند سربلند و قله آتش فشان داری، دژ ضحاک و ساسان و فنسک و قلعه ها از باستان داری. به روز نام و ننگت هم تو از هرمزد فرخ ها و فرخزاد رستم ها نشان داری. آتورپاتکان، تو ماد با فر و جاهی، تمام مردمانت آریایی زاده و آزاد اندیشند و در گسترده تاریخ زبانشان آذری وان گویشی از پهلوی بوده است. اگرچه بر تن و جانت جفا از ناکسان رفته و زخم خنجر ترک و تتارت سینه بدریده، ولی این ترجمانی ناروا باشد، جفا باشد زبان آذری را ترک نامیدن، که ایران زاده هرگز جز که ایرانی نخواهد بود. آتورپاتکان، تو خاک شمس تبریزی، همان خاکی که آن پیر عجایب خلقت خورشید وش در دامنش روید، همان رندی که خشتش زیر سر بودی و پا بر تارک هفت آسمان سودی، غریب عالم معنا که مولانا فقیه کهنه اندیش شکیبا را چو توفانی زبون برکند و در رقص و خروش آورد، خرد را خاک بر سر کرد و دل را از می معنا به جوش آورد. آتورپاتکان، تو در گسترده دوران به هر شهر و به هر کویی بلاگردان ایرانی. چه گویم من ز تبریزت، از آن سالار خیزان خاک زرخیزت؟ به یاد آرم از آن جنبش، از آن هنگامه خونین، از آن مردان جان برکف، چو ستار و چو باقر، چون خیابانی، و یا زن سیل گمنامان که خون پاکشان شد خونبهای راه انسانی. ز آذر ماه یادارم من، از آن آذر سوزان که چون بیگانه رسوا چو دزدی نابکار آمد سر آزادت از پیکر میهن جدا سازد. در آن قوقای جانبازی چه توفانها به پا کردی، تو با بیگانگان و دشمنان خانگی دیدم چه ها کردی. کنون ای مهد سربازان، آتورپاتکان سر ایران، مبادا بینمت تا یک نفس از پای بنشینی، که دشمن در کمین است و
فریبی تازه می جوگد. چنان روباه مکاری به راهی تازه می پوید. جوان بخت کهن سالم، تو را در پهنه گیتی همار زنده می خواهم و تا هستی نفس دارد فلات پاک ایران را خوش و پاینده می خواهم.